سلام عرض می‌کنم خدمتتون با جلسه 25 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. همونطوری که در جلسه گذشته صحبت کرده بودیم، قراره توی این جلسه به ادامه توضیحات در مورد صفحات کاری توی فامیلی و ریفرنس پلان ها بپردازیم. پارت دوم رو دنبال میکنیم. یک ریویوی میخوایم داشته باشیم که ببینیم جلسه گذشته چی دیدیم و در این جلسه قراره با چه چیزهایی آشنا باشیم. قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم، خواهشمندم ازتون که اگه ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا میکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید، و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید تا در ادامه این مسیر حامی ما برای تولید این محصولات باشیم. خب طبق روال گذشته من پاورپوینت رو بازی کنم. رویت معماری جلسه 25 در مورد صفحات کاری توی فامیلی و ریفرنس پلان ها پارت دومه که میخوایم صحبت کنیم. ریفرنس پلان ها رو اومده توضیح دادیم، کریت رو گفتیم، از در حقیقت تر کریت شو رو گفتیم، ست رو گفتیم و سه روش رو گفتیم برای شما برای اینکه بتونید ورک پلین هاتون رو انتخاب کنید از طریق اسمشون، از طریق انتخاب یک پلان و انتخاب یک در حقیقت لاین بود که ترسیم. توی این جلسه میخوایم به یه شکلی و خارج از صفحه مختصات از طریق ریفرنس پلان ها تعریف کنیم و اینکه میخوایم به ریفرنس پلان هامون بیایم یک اسمی بدیم که بتونیم از طریق نیم هم اون ریفرنس پلانی که به صورت جدید تعریف کردیم بتونیم انتخاب کنیم. خب من طبق روال گذشته وارد رویتشم، تو محیط فامیلی هستم. ادامه جلسه گذشته یک جنریک رو باز کردم، جنریک مدل رو، و اینجا اومدم یک 6 سری رو کشیدم که توی حالت بک که برم این 6 سری من روی این رفرنس پلان قرار داره. جلسه گذشته کامل با شکل بهتون توضیح دادم. ببینید این رو من نمیتونم مووش کنم، چسبیده به این رفرنس پلان من و قابلیت حرکت نداره. اما گزینه وجود داره اینجا، میگه دیسوشیت ورک پلین، یعنی شما میتونی این رو از این دیگه اختصاص نداشته باشه به این ورک پلین، عدم اختصاص بزنی. وقتی بزنی دیگه این ورک پلین خاصی رو نداره و قابلیت حرکت پیدا میکنه. شما میتونی رو به هر نقطه‌ای که میخوای حرکتش بدی. اما میتونی رو برگردونی رو همین و ادیت ورک پلین رو براش بزنی. میگه الان not associated، یعنی به هیچ چیزی اختصاص داده نشده. اینجا من نیم رو به ریفرنس لول تغییر میدم، اوکی میکنم و این دوباره اختصاص پیدا میکنه به این ریفرنس لول و دوباره قابلیت موو به سمت بالا رو نداره. حالا اگه بخوام حتما خطی که میکشم مرتبط به یکی از ریفرنس لول های من باشه، میتونم مثلا خواهیم بالای شکلی رو ترسیم کنم، میتونم کریت رو بزنم و از قسمت ریفرنس پلین این رو انتخاب کنم و اینجا یک خطی رو به این شکل ترسیم کنم. دقت کنید خطی که من دارم میکشم به موازات ریفرنس لول منه. اگر میخواستم مثلا اینجا میتونستم موازات این خطم که در حقیقت لفت و رایت همه بکشم، یا میتونستم بیام رو حالت لفت قرار بگیرم و به خط موازات فرانت بک هم بکشم. این دیگه حالا بستگی داره که کجا بخواید استفاده کنید از اون پلانتون، تو کدوم محیط قرار بگیره، در حقیقت تو XY باشه یا XZ باشه یا حالا پلان‌های دیگه باش YZ باشه. حالا اینجا دقت کنید من الان یه ریفرنس پلان کشیدم، میخوام بیام یک جسی رو بکشم که متعلق به این باشه. اول میام یه اسی رو برای این در نظر میگیرم، مثلا رف لول مثلا 2 حالا هرچی. این اس رو اختصاص داد، میتونستم از پنجره پراپرتیز از قسمت نیم هم این رفرنس لول 2 رو بهش اختصاص دادم.
حالا وقتی این اسم رو من اختصاص دادم، بریم من توی قسمت create قسمت set این اسم رو دارم دیگه اختصاص دادم. اما اون ابتدا که اسم نداشت در حقیقت من برگردم اینجا، اگه می اومدم create و set رو می زدم توی پنجره نام این پلان و رفرنس پلان رو نمی دیدم. اون موقع میتونستم با پیک پلین اوکی کنم و این رو انتخابش کنم. انتخابش که میکردم میگم تو اگه میخوای ترسیم کنی، خب تو این محیط که نمیتونم اینجا این ترسیم رو برات انجام بدم. چرا؟ چون تو الان رو بک خب چیزی که میکشی میچسته به رفرنس پلن بکت. اگه میخوای ترسیم کنی برو روی فلور پلن رفرنس لول، یا حالا مثلا سیلینگ پلن رفرنس لول، یعنی سقف کاذبات یا کفت حالا رفرنس لول قرار بگیر، یا برو توی محیط تیردی. حالا من فلور پلن رو میزنم باشه، اوپن ویو رو میزنم. الان حالا من یک شکل رو اینجا اگر ترسیم کنم و اوکی کنم بیام تو بک، این بالا کشیده شد برای من اینجا و اختصاص داده شده به این پلن. اما اگر روی هم اینجا بودم میخواستم اون پلان کاری رو انتخاب کنم، فعالش کنم، خب راه من این بود که بیام از طریق ست، از طریق اسم اون پلان رو انتخاب کنم، چون دیگه اون پلان خطش رو نمیدیدم که بتونم انتخابش کنم. پس برای این ما اون نیم رو که الان بهتون توضیح دادم رو در نظر میگیریم و اگر بیام اینجا بخوام اون پلان رو فعال کنم خیلی راحت دیگه create set میخوام مثلا این پلان کاری فعال باشه، اوکی الان اون پلان فعال، هرچی بکشم رو اون پلان میکشه. خب و یه نکته ای که میمونه اینه که توی edit work پلن من الان این اسوشییت شده به در حقیقت لول 2 رف لول 2 و اگر این قفل رو باز کنم به هیچ لولی بس نیست و یک شکل آزاد میشه و در حقیقت الان اگر من بیام روی edit work پلنم این not associate. پس حالا اگه اینجا من بذارمش روی رف لول 2 اوکی کنم دوباره برمیگه خوش میچسته به لول 2 من و دوباره قابلیت موو از این لول رو نداره که من به شما توضیح کاملش رو دادم. خب برای این جلسه چیزی نمیمونه که من بخوام به شما بگم. جلسه تکمیلی پارت دوم جلسه قبلی بود. حتما جلسه قبلی رو باید مشاهده کرده باشید که با این پلان ها کاملا آشنا باشید و شما الان آیتم های لازم رو برای ترسیم فامیلی ها توی پلان های مختلفش تو محیط فامیلی میشناسید. لفت رو میشناسید، رایت رو میشناسید، فرانت رو میشناسید، بک رو میشناسید، رفرنس لولتون رو میشناسید و ایجاد در حقیقت یک رفرنس لول جدید رو هم یاد گرفتید. خب اگر سوالی، مشکلی، چیزی رو میتونید از طریق واتساپ ما یا از طریق کامنت گذاشتن در زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشید. ما حتما به شما پاسخ شما رو خواهیم داد. خب امیدوارم که از این جلسه استفاده کافی رو برده باشید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا